خب بذارین تفاوت تیم و گروه رو خیلی کاملتر در نظر بگیریم و بررسیش کنیم. ولی خب توت فرنگی خیلی خوشمزه بودن. بذارین بک‌گراند اسلاید اون توت فرنگی بمونه. اگر که ما تیم و گروه رو در نظر بگیریم و چند تا پارامتر براشون در نظر بگیریم، مثل اینکه اندازه تیم گروه چقدره، تمرکزشون کجاست، اختلافات چجوری به وجود میاد و حل میشه، ارتباطات چه شکلیه، مهارت‌های آدم‌ها چه شکلیه و اعتماد چه شکلیه، میتونیم یه تمایز خیلی خوبی بین تیم و گروه داشته باشیم. تیما همیشه سایزشون کوچیکه و ما در مورد این بیشتر صحبت میکنیم در آینده. اما گروه ها ممکنه کوچیک باشن یا خیلی بزرگ باشن، تفاوتی توشون ایجاد نمیکنه. گاهی اوقات وقتی داریم در مورد اتحادیه یا گروه های خیلی بزرگ حرف میزنیم، افتخارشون اینه که تعدادشون چند ده هزار نفر یا چند صد هزار نفره، ولی ما تیمی که چند ده هزار نفر یا چند صد هزار نفر باشه رو نداریم. شرکت هایی هم که خیلی بزرگن، چند هزار نفرن ولی نوآورن هنوز و هنوز دارن به نوآوری فکر میکنن، تیمای کوچیک کوچیک کنار هم شکل میدن و سازمان های خیلی بزرگی در 15 هزار نفره میسازن. تمرکز توی تیما مشترکه، یعنی همه آدم ها روی یه موضوع مشترکی تمرکز کردن، ولی توی گروه ها این فردیه، یعنی هر کسی تمرکزش روی اهداف فردی خودشه. وقتی یه اختلافی تو تیما وجود میاد، تیما این اختلاف رو به عنوان یه چالش خیلی خوب در نظر میگیرن که میتونن ازش چیز یاد بگیرن، میتونه خود تیم قوی تر بکنه. اما فرض کنین یه اختلافی توی یه گروه صنفی یا اتحادیه صنفی وجود بیاد، از هم میپاشه. یه گروه سیاسی اختلاف وجود میاد و از هم دیگه منشق میشن. این یه تفاوت خیلی بزرگیه که ما تو تیم‌ها و گروه‌ها می‌بینیم. تیمی که خوب باشه، منظور ما توی این توضیحات اینه که تیمی که خوب باشه، کانفلیکت‌ها توش به عنوان یه فرصت دیده میشه. یه بخش دیگه ارتباطات آدم‌ها با هم دیگه است. وقتی توی تیم‌ها در مورد ارتباطات صحبت می‌کنیم، هدف اینه که آدم‌ها همدیگه رو بفهمن. اما وقتی تو گروه‌ها در مورد ارتباطات صحبت می‌کنیم، دیدید همیشه اعلامیه اتحادیه نویسندگان، اعلامیه اتحادیه کارگردانا، اعلامیه اتحادیه شویندگان قالی یا بخشی از اونا همیشه میان حرف خودشون رو مطرح میکنن. ارتباطاتشون از این جنسه که خودشون رو مطرح میکنن. وقتی سراغ مهارت‌ها بدیم، معمولا تو گروه‌ها مهارت‌ها شبیه به همه یا توی رسته مشخصه، اما توی تیم‌ها برعکسه و چالش کارم همینجاست. مهارت‌ها مکمل هم دیگه است. ممکنه یه نفر مهارتی داشته باشه که فرد دیگه نداشته باشه. یه بخش دیگه خیلی مهمه تفاوت تیم و گروه ها اعتماده. توی تیم‌ها اعتماد آدم‌ها به هم دیگه و به خودشون و به بقیه، که در مورد این بخش هم خیلی توضیحات بیشتری در آینده خواهیم داد، مهمه. اما وقتی در مورد گروه ها صحبت می‌کنیم، ممکنه گروه ها اصلا به هم دیگه اعتماد نداشته باشن. خیلی جاها دیدین آدمایی که با همدیگه دشمنن، مثلا کارخونه‌ای دارن که کاملا با همدیگه رقیبه، میان توی یه اتحادیه، یه انجمن، یه جایی میشینن و یه حقی رو میگیرن. آدمایی که کاملا با همدیگه دشمنن، هیچ اعتمادی به همدیگه ندارن، اما یه کاری رو انجام میدن. تیم و گروه تفاوتاش اگه بخوایم خیلی واضح و شفاف نشون بدیم، میشه به همین 6 قسمت اکتفا کرد. ما تیمایی که در موردشون صحبت میکنیم، تیمایی هستن که دنبال نوآوری هن، مال استارتاپ هان، مال شرکت های خلاق هن. ممکنه ما تیم ورزشی داشته باشیم، تیم برای مثلا یک کمپین سیاسی داشته باشیم، ولی ما در مورد اونا تمرکزاً صحبت نمی کنیم. تمرکز ما روی تیمایی که روی نوآوری توجه دارن. بذارین یه مثال در مورد تیم و گروه بزنیم که توش توت فرنگی نباشه. 2 تا دایره داریم که این دایره میاد آدمایی که ما توی گروه یا تیم داریم و از بقیه آدمای دنیا جدا میکنه. یه دونه از این دایره مال گروهه و یه دونه از این دایره مال تیمه. این دایره‌ای که مال گروهه چی میتونه باشه؟ و این دایره‌ای که مال تیمه چی میتونه باشه؟ دایره‌ای که مال گروهه توش آدمایی هستن که با اهداف شخصی، توانمندی‌های مختلف، شکل‌های مختلف، فکرهای مختلف توی اون دایره قرار گرفتن. ولی بالاخره این دایره باید یه چیزی باشه که ما بتونیم گروه رو تعریف کنیم. اون چیزی که اینو تعریف میکنه
منافع مشترک این آدم هست. زمینه فعالیت این آدمایی که توی یک گروه فعالیت میکنن منافع مشترک. اما اگه بخوایم در مورد تیم صحبت بکنیم، در مورد یه آدمایی صحبت میکنیم که یه هدف مشترک دارن. دوباره آدمای مختلفی هن، توانمندی‌های مختلف دارن، ولی همشون تمرکزشون برای رسیدن به اون هدفه. درست این دو تا دایره است و یه تعداد آدم توشن، ولی این زمینه فعالیت این آدما رو معلوم میکنه که منافع مشترکشونه و این یکی نشون میده که اینا یه هدف مرکزی یا یه دلیل مرکزی برای فعالیت داره. این اتفاق باعث میشه ما یه تفاوت دیگه‌ای توی تیمام داشته باشیم. توی گروه‌ها اهداف فردیه و پاسخگویی و مسئولیت پذیری آدم هم فردیه، یعنی هیچ چیز جمعی توش وجود نداره و اینو خیلی مثالش میتونیم ببینیم. یه مقدار فکر کنید. وقتی در مورد تیم‌ها صحبت میکنیم، این پاسخگویی و مسئولیت پذیری مشترکه. یعنی اگر که یه مشکلی پیش میاد، یکی نمیگه کار اون یکیه برو سراغ اون یکی. همشون این مسئولیت پذیری و پاسخگویی رو دارن، چه نسبت به خودشون و چه نسبت به همدیگه. و دلیل این اتفاق همینیه که تفاوت گروه و تیم مشخص میکنه. این آدما یه سری منافعی دارن، 20% این منافع مشترکه و دور هم جمع شدن، ولی پایش همون منافع فردیشونه، یه مقدارش مشترکه. ولی توی تیم یه هدف دیگه‌ای وجود داره و این آدما کنار هم دیگه اومدن و اون هدفه که بیرون از ایناست و برای همشون ارزشمنده، باعث میشه که پاسخگویی و مسئولیت پذیری بین این آدما شیر بشه.